هر کجا از کلبه خاموش غمده وار مادر باد می آرد به سویم ناله های زار مادر. چو جاهایش دور از زیر قنات او پریده، همچو خواب نیمه شب از دیده بیدار مادر. چو جاهایش راست و چپ سوی دنیا پر کشیده، می پرد گه راست و گه چپ دو چشم چار مادر. چون غم دنیا و غم فرزندهایش می خورد لیک، نیست جز تنهایی غم پرورش غمخوار مادر. هر کم و بیشه که در دنیای دل امروز دارم، نیست از دنیای گل جز اندک و بسیار مادر. هر قدر بار جهان را من به دوش خویش گیرم، آن قدر گردد گران باری دل و سربار مادر. سوی او با دیده پزمان خود می آیم از دور، چهره دادا را می بینم از دیدار مادر. می شود چون خاک از آوای نای نوبهاران آرزوی مرده من زنده از گفتار مادر.